توی تمام کارهایی که هیدرولیک نقش داره یه پرشر سویچی باید داشته باشیم. کل مطلب رو همین اول گفتم، ویدیومون راجع به پرشر سویچ هست. اما اگه شناخت نداری باش و نمیدونی چجوری نصب کنی، چطوری تنظیمش کنی، از کجا بفهمی روی چه فشاری باید بذاریش، توی این ویدیو قراره کلش رو یاد بگیری. پس سلام، خوش اومدی به استودیو کمپانی آین. من یاسین نجفی هستم و این بار قراره ویدیومونو راجع به یه قطعه حیاتی و بی نهایت ایمنی توی سیستم‌های هیدرولیک بررسی کنیم، اونم پرشر سویچ ها. پس کانال سابسکرایب کن و توی کامنت ها برام بنویس که از پرشر سویچ ها توی سیستم ها استفاده کردی یا جایی دیدی یا ندیدی اصلا از این مدل یا این مدل یا مدل‌های دیگه‌اش. اینو برام کامنت کن، بعد بریم شروع کنیم. توی سیستم‌های پنوماتیک میخوام از پایه شروع کنم بیام بالا. توی سیستم‌های پنوماتیک گفتیم آقا کمپرسورمون چون یک فضای بسته‌ایه و هوا داره متراکم میشه، اگه پرشر سویچ نباشه میترکه. درسته؟ ویدیوش هم اینجا یا اینجا لینکشو میذارم، برو نگاه کن راجع به پرشر سویچ توی کمپرسور کامل توضیح دادیم. پس اون پروندهش بسته شد. حالا چرا اونو گفتم؟ چون اینم مکانیزم کلیش مثل همینه. تقریبا سیستم هیدرولیک و پنوماتیک یک سیالیه که قدرت رو برای ما انتقال میده. پس خیلی شباهت ها میتونه به هم دیگه داشته باشه، اما جزئیات و دیتیل قضیه خیلی متفاوته توی سیستم های هیدرولیک. توی بحث پرشر سویچ ما درسته که توی سیستممون حتما آقا من حنجرم پاره شد، همه هم گفتن شما باید شیر کنترل فشار داشته باشی توی سیستمت. حالا ردیوسینگ والو میخوای بذاری، شیر اطمینان میخوای بذاری، هر مدل دیگه ای که بذاری برای کنترل فشار لازمه. این چیکار میکنه آقا؟ فشار مناسب سیستم شما رو بهت میده. نمیذارم که مثلا فشار از یه حدی بره بالاتر. خب چرا اینو گفتم؟ چون شما اگه شیر کنترل فشار توی سیستمت داشته باشی فشارت از یه حدی بالاتر نمیره. خب این عملکردش خیلی شد شبیه به پرشر سویچ. که پرشر سویچ برامون چیکار میکنه؟ ببینید توی یک سری از کارا هم صد قضیه هم صفر قضیه. یعنی چی صد قضیه؟ فشار میره بالا. اتفاقی که برای کمپرسورها توی سیستم‌های پنوماتیک میفته اینجا برای سیستم‌های هیدرولیک هم مثلا جک یا شیر کنترل جهتتون میفته. پس این شد صد قضیه. میترکه. یه پرشر سویچ میذاریم، فشارش رو تنظیم میکنیم که جلوتر توضیح میدم. راحت مثلا فشار خط قرمز سیستممون 300، اینو میذاریم روی 350 بار. حالا 50 بار رفت بالاتر، این سوپاپ اطمینان هوا رو تخلیه کنه، حالا به هر طریقی که باز جلوتر توضیح میدم برامون فشار رو کنترل میکنه. خب آقا الان خیلی شبیه شد. چرا من فشار شکم میذارم دیگه؟ احتیاج به اینه؟ تا الان چیزی به ذهنت رسیده؟ خب نگاه کن، شما وقتی که فشار شکن تو میخوای تنظیم کنی میذاریش روی 60 بار. از کجا میخوای بفهمی که 60 بار سیستم مناسبیه برای شما؟ 60 بار اگه اضافه تر بخوایم داشته باشیم چی؟ بعد چی کار میکنه برای ما؟ حجم روغن رو کم میکنه. این یعنی چی؟ یعنی یه دبی رو کم میکنه. یعنی اگه ما اشتباه تنظیمش کرده باشیم دوباره فشار اضافی توی سیستممون داریم. بعدش هم فشار شکن تحت هر شرایطی یا اشتباه تنظیم شد یا خراب شده بود پیچ تنظیمش یا هر اتفاقی، چیه که بتونه محافظت کنه از سیستم شما توی فشارهای مثلا 500 بار؟ شوخی بردار نیست، عدد بزرگیه، میتونه خیلی خطرساز بشه. پس نمیتونی روی فشار شکن برای این کار ایمنی و حساس استفاده کنی، باید یه تجهیز ایمنی درست حسابی بذاری مثل پرشر سویچ. اما نکته ای که هست، ما فقط این قطعه رو برای فشار بالاتر که حفاظت کنن سیستممون نمیذاریم. اینجا یکم کار ریستر هم میشه. به عنوان مثال این ویدیو رو شما نگاه کن، یه دونه پرس هیدرولیکه، درسته؟ این پرس هیدرولیک داره کار میکنه. یه پرس خیلی معمولیه، یه پمپشو داره، شیر کنترل جهتشو داره، همه اونم و اقسام قطعات لازمو داره. اما پرشر سویچ نداره و متاسفانه گیج فشارم نداره. اوکی؟ حالا اتفاقی که میفته چیه؟ نگاه کن، وقتی که رو فک ثابتی که اینجا اومده یه دونه قابلمه یا مایتابه گذاشته، حالا برای یه کار جدایی استفاده میشه، کاری نداریم، خلاقیت خودش بوده.
خطایی که انداخته رو در اون مایتابه رو خوب نگاه کن، یه جا کمه، یه جا زیاده، یه جا خیلی رفته تو، یه جا بالاه. این نشون میده فشار ما داره دائما بالا پایین میشه، با اینکه شیر کنترل فشارم تو سیستممون هستش، خیلی هم دقیقم تنظیم شده، خود من چکش کردم، اما باز داره این اتفاق میفته. چرا؟ چون ما فشار کلیمون رو نداریم، فشارمون از یه عددی داره میاد پایینتر. اگه ما پرشر سویچ تو این سیستممون داشته باشیم، مثلا فشارش رو میذاریم روی 200 بار، وقتی که از این 200 بار اومد کمتر یا بالاتر یا یه عددی متفاوت شد، سیگنال میده با استفاده از چی؟ این ویدیو دیگه تموم شد. اینجا با استفاده از این سوکتی که داره مثل شیر برقی، مثل هر چیز دیگه ای، خب وصلش میکنیم مثلا به الکتروموتور، به دیناممون، بیاد قطع کنه کل سیستمو. برق الکتروموتور رو قطع میکنه، سیستممون آف میشه به همین راحتی. نه فشار کمتری میزنه، نه تو حالت خطر تهدیدمون میکنه. یا میتونه الکتروموتور رو از کار بندازه، یا وصلش کنیم ته یه سیستمی به تابلو برقمون که انتقال پیدا کنه توسط روغن اضافی، تخلیهش توی تانک. این کار فشار شکن رو انجام بده از یه بود دیگه. این که پورت جدا نداره، یه پورت داره که فشار روغن رو بسنجه، فقط همین. یه دونه ولوم هم داره، چون این مدل ولومیشه، همه مدلش هست، آنالوگش هست، دیجیتالش هست، همه مدلاش هست. اوکی؟ حالا این ویدیو رو دیدی؟ یه نکته میخوام بهت بگم. حالا آقا راجع به این پرشر سویچ ها فهمیدیم که فقط مختص سیستمای بالا نیست توی فشار، درسته؟ یه جایی کمترم برای ما کار میکنه که آقا فشار اگه کم بشه هم همون اندازه برام مهمه. مثل این پرسه کارو داره خراب میکنه، یه قطعه ای رو زیاد میزنه، یه قطعه ای رو کم میزنه. پرشر سویچ متعادل میکنه فشارمونو، نه تنها توی فشارهای کم بلکه فشارهای بالا هم این اتفاق با استفاده از یه گیج انجام میشه. حالا میخوایم بفهمیم که اصلا چطوری توی سیستممون باید قرار بگیره. خب ما اینجا یه دونه قطعه داریم، یکم دقیق تر بشیم روش. آقا امیرین یکم بیا جلوتر. الان ما اینجا، حالا با برندش که اصلا کاری نداریم، این نماد یه پرشر سویچه برای هیدرولیک، درسته؟ این یه مدلشه که من خیلی حال میکنم با این مدل، چون جذابه، به نظر من کار کردن باشم راحت. این قسمت برقشو که فهمیدیم، یا وصلش میکنیم که بهترین راه به الکتروموتوره، با استفاده از دیناممون فرمان میده قطع میکنه. توی سیستمای فشار بالا معمولا فشار پایین نمیذارن پرشر سویچ، که کار درستی هم نیست. آقا بذار شما. خب اینو وصل میکنی به اونجا، با استفاده از تابلو برق یه سویچ میده، یه کنتاکت الکتریکی آن و آف میده، وصل یا قطع میکنه دینام تو الکتروموتور تو. راه دومش هم که بهت گفتم، این قسمت جلوشو نگاه کن، یه دونه ولوم داریم میبینیم ما، درسته؟ این ولوم روش یه سری اعداد نوشته شده، این فشار ماه. به عنوان مثال این 160 باره، یعنی یه دونه پرشر سویچ ماکسیموم 160 بار. بین 0 تا 160 میخوایم کجا انتخاب کنیم؟ مثلا میگم با استفاده از سیستممون میفهمیم که سیستممون چند باره، مثلا 110 بار، 140 بار. از کجا میفهمیم؟ فشار ایدئال سیستممون رو باید به دست بیاریم دیگه. خب تو پمپت شما مثلا نگاه میکنی، گذاشتی پمپتو روی 100 بار، اون 100 بار ایدئاله. همون قطعه‌ای رو برای شما توی پرس هیدرولیک میزنه که مثلا با استفاده از گیج فشار شکنتو باز میکنی، میاری نم نم تنظیمش میکنی، پیچ تنظیم فشار شکنتو میرسی به عدد 100 بار ایدئال توه. اما همیشه این پرشر سویچ شما رو یه عدد دیگه باید تنظیم کنی. وقتی فهمیدی فشار مناسب سیستم تو با استفاده از پمپت و سایر قطعاتت 100 باره، اینو نباید روی 100 بار شما تنظیم کنی. شما 10% یا بهتره بگم که عددی بخوای مثلا تجربه‌ای بگی بالاتر انتخابش کن. اگه 100 سیستم ایدئال شما ماکسیموم فشار تو 100 120 شما اینو 160 میذاری. این سوپاپ اطمینان دیگه. تو کمپرسور چیکار میکرد برای ما؟ پرشر سویچمون رو تنظیم کرده بودیم. چرا دوباره سوپاپ اطمینان گذاشتیم؟ که اگه کار نکرد بیاد سوپاپ اطمینان رسید به ته کار آف کنه سیستمو، درست؟ پس اینم داره برای ما این کارو میکنه. آقا اینو بذار جای سوپاپ اطمینان شما. عددی بالاتر از اون میزان تنظیمی شما باید باشه، به این دلیلی که بهش میگن 160 بار، 0 تا 160 بار. پس این ولومی که اینجا دیدی برای تنظیم اینه. شما اگه میخوای بدونی که چه پرشر سویچی مناسب شماست، یک
سایزش رو باید در نظر بگیری، یه 4 بگیرم، یه 2 بگیرم، 3/8 بگیرم که یه پورت ورودی روغن سیستم شما که تو مسیر پیتون هست، یعنی پمپتون، میاد وصل میشه به این. فشار سیستم شما اول میره این تو که مثلا بگی آقا خب اوکی الان 50 بار 100 بار رد شو رسید 160 بار، چه تجهیزی باید قطعش کنه؟ این 161 یه کنتاکت میده به دینام شما، دینامت کلا از برق میندازه. این اوج هنر پرشر سویچ های هیدرولیکه. روش تنظیمشه که آقا یاد گرفتی، عملکردش هم دیدی، اما اینکه کجا باید قرار بگیره بستگی به شما داره. معمولا به سمت بلوکتون یه سراحی میخوره و یکیش گیج میشه، یکیش میخوره به پرشر سویچتون، یا میاد پشت پورت جکتون قرار میگیره اونجا نصب میشه، یا میتونه جدا از تو درب مخزن یه خروجی بگیری وصلش کنی، یکیشو به پرشرت یکیشو به بلوکت که توی مسیر قرار بگیره. دقیقاً اتفاقی که برای فشار شکنای بلوکی داره میفته. پس یه نکته مهم آقا نگاه کن، بذار من اینجا یه چیزی رو بیارم برات. ما از این شیر اطمینانا تو سیستممون داریم، خب حالا مدل‌های مختلفش. این فشار سیستممون نمیذاره مثلا 60 بار بره بالاتر پمپ آسیب ببینه، اما باز ما پرشر سویچ توی فشار سیستم‌های بالا باید داشته باشیم. چرا؟ چون این خاصیت کنتاکت کردن داره و این احتمالاً تحت هر شرایطی کار نکنه یا به عنوان مثال رد کنه، ما اشتباه تنظیمش کرده باشیم. چه اتفاقی میفته؟ شیر کنترل جهت شما ممکنه بترکه، جکتون یهو ممکنه بترکه. توی همه این سیستما این امکان هستش که آسیب ببینه. اما حالا نکته مهم چیه؟ میخوای بدونی چطوری این فرمان کنتاکت و اینا رو میده؟ یه ویدیو خیلی کاربردی برات آوردم بغل صورت من، دوباره یه ویدیوی دیگه برای شما داره پخش میشه. این ویدیویی که داری شما نگاه میکنی عملکرد داخلی یه پرشر سویچ داره به شما نشون میده. زمانی که فشار روغن به اون حد میرسه توسط فنری که داره مسیر رو میبنده یا باز میکنه، میشه گفت به یک کنتاکت الکتریکی میرسه. دقیقاً اتفاقی که توی پرشر سویچ های برای مثلا میگم کمپرسورا میافتاد، همون کار داره اینجا اتفاق میفته. با استفاده از فشار روغن این اتفاق میفته. برایش یک پورت ورودی داره که توسط این فنر مثل رگولاتورهای پنوماتیک داره جمع میشه. اوکی؟ به اون حدی که رسید مسیر رو میبنده، انگار جریان برق رو قطع میکنه، نمیذاره اون مدار شکل بگیره و دینام ما شروع کنه به کار کردن. حالا میتونی شما خلاقیت به خرج بدی، اینو برگردونی توسط یک مسیری، اون حجم اضافی روغن توسط دبی تخلیه کنه توی تانک. این برمیگرده به برقکار شما و فنی مهندسی شما که بتونه چیکار کنه برای شما که این کارو انجام بده. پس شد این نحوه عملکرد پرشر سویچ. این قطعاتی که گفتم برای سیستم‌های فشار بالا استفاده میشه. فشار پایین شما میتونی همینو بذاری آقا، پیچش هم کامل باز کن اگه میخوای بفهمی که فشار سیستمت کلا چیه. این برای سیستمایی نیستش که حتما پرشر سویچ داشته باشه. اوکی؟ شما لازم نیست اینو بیای ببندی بترسی که مثلا سیستمت بترکه، مگه کل سیستم شما چقدر فشار داره؟ هر چقدر فشار داشته باشه، وقتی مقاومتی تو سیستم نباشه فشار سازی نمیشه. شما یه پمپ رو در نظر بگیر. اوکی؟ مسیر داره روغن میاد، چه زمان فشار ما گیج میاد بالاتر نشون میده؟ ها؟ زمانی که این مقاومتی تو سیستمم باشه، روغن بیاد گیر کنه پشت شیر پی بسته من، انقدر روغن میاد گیج شما از 0 میاد رو 100 بار. تا زمانی که مقاومتی تو سیستمت نباشه، مثلا شیر من پی به تی باشه، بذار امتحان کن این سری گیج تو میخواد چند بار نشون بده به شما، هیچی. پس اصلا نترس، پیچ اینو کامل تا جایی که ممکنه باز کن، یه عددی رو به شما نشون میده. اوکی؟ حالا وقتی که رسید به مقاومت، هی پیچ اینو تنظیم کن توی حالت کار کردن و روشن. میرسی به یه عدد دلخواهت، مثلا میگه آقا فشارش الان مناسبه، همونجا پیچ تنظیمشو میبندی، این میشه فشار شکن تنظیمی شما. این هم یه نکته سوپر انحرافی بود که بهتون گفتم. آقا رسیدیم به آخر ویدیو، امیدوارم که این ویدیو کاربردی باشه براتون و به کارتون بیاد. دمتون گرم به خاطر حمایتاتون. ویدیو دوست دارید راجع به چی بگیرم؟ راجع به اون عملکردی ها بهتره اینطوری بگیرم؟ نظرتون رو بگید و سابسکرایب به کانال یوتیوب هم یادتون نره. دوستتون دارم. خدا نگهدار.